سلام دوستای عزیزم، به چهارمین ولاگ آشپزی من خوش اومدید. امروز با اینکه روز تعطیله، اما همسرم یه جلسه کاری خارج از تهران داشته. شاید با خودتون فکر کنید که شغل همسر من چیه. همسر من وکیل دادگستریه. چون همسرم شب برمیگرده خونه، تصمیم گرفتم واسه شام غذای مورد علاقهش قرمه سبزی رو درست کنم. اول از همه گوش رو از فریزر بیرون میارم تا یخش باز بشه. بعد هم نوبت تمیز کردن سبزی قرمه سبزیه. من واسه اینکه یه قرمه سبزی خوشمزه داشته باشم از جعفری، شنبلیله، گشنیز، تره و اسفناج استفاده میکنم. البته سبزی قرمه سبزی هر شهر متفاوته. سبزی ها رو بعد از تمیز کردن به مدت 10 دقیقه درون آب و نمک قرار میدم و این کار رو 2 مرتبه تکرار میکنم. لوبیا رو هم از شب قبل خیس کردم و چند بار آبشون رو عوض میکنم. میتونید از لوبیا چیتی و یا چشم بلبلی هم استفاده کنید. سبزی ها رو آب کش میکنم و آبشون رو کامل میگیرم. چون میخوام از دستگاه سبزی خردکن استفاده کنم، سبزی ها رو چند بارش میزنم و بعد هم با دستگاه سبزی خردکن خردشون میکنم. سبزی قرمه سبزی رو باید ریز ریز خرد کنید. بعد از خرد کردن سبزی به ازای هر نفر 100 گرم سبزی درون تابه می‌ریزم و روی حرارت متوسط قرار میدم تا آب سبزی به خوبی گرفته بشه. بعد از اینکه آب سبزی به خوبی گرفته شد، به ازای هر 100 گرم سبزی 1 قاشق غذاخوری روغن اضافه می‌کنم و حرارت رو کم می‌کنم و زمان میدم تا سبزی به خوبی سرخ بشه و به روغن بیفته. در اواسط سرخ شدن هر 2-3 دقیقه 1 بار سبزی رو هم میزنم. 1 عدد پیاز رو نگینی خرد میکنم و با مقداری روغن تف میدم تا پیازها سبک و شیشه‌ای بشن. گوشت رو هم اضافه می کنم، تف میدم تا رنگ گوشت عوض بشه. زردچوبه، فلفل سیاه، فلفل قرمز اضافه می کنم و تف میدم تا بوی خامی ادویه گرفته بشه. لوبیا رو هم اضافه می کنم و 5 دقیقه تف میدم. در پایان سبزی سرخ شده و آب اضافه می کنم. آب رو هم به اندازه‌ای می ریزم که تا پایان پخت نیازی به اضافه کردن آب نباشه. سپس حرارت رو کم می کنم و به مدت 2-3 ساعت زمان می دم تا گوشت لوبیا پخته بشه. لیمو خشک رو با چاقو چند بارش میزنم و به مدت 30 ثانیه درون آب گرم قرار میدم تا تلخیشون گرفته بشه. یه ظرف روی لیموها قرار میدم تا کاملا درون آب فرو برن و بعد از پخت گوشت و لوبیا، لیمو خشک رو به خورش اضافه میکنم. برنج رو هم از 1-2 ساعت قبل خیس میکنم.
واسه پیش غذا تصمیم گرفتم که سوپ شیر درست کنم. به آب در حال جوش نمک و سینه مرغ رو اضافه میکنم، 10 دقیقه زمان میدم، سپس آب کشی میکنم. پیاز نگینی شده رو با مقداری روغن تفت میدم، سینه مرغ رو اضافه میکنم، 2 دقیقه تفت میدم، سپس هویج رنده شده، جو پرکه شسته شده و آب اضافه میکنم و زمان میدم تا با حرارت ملایم آب مواد کشیده بشه و سینه مرغ پخته بشه. هر زمان که احساس کردم خورشتم به آب نیاز داره، چند تکه یخ به خورش اضافه میکنم. این کار باعث میشه که به خورش شوک وارد بشه و حسابی به روغن میفته. سه برنج آب کشی به آب در حال جوش نمک، روغن و برنج شسته شده اضافه میکنم. 7 تا 8 دقیقه زمان میدم تا آماده آب کشی بشه. برنجم آب کش میکنم، ته دیگه دلخواهم رو قرار میدم و برنج رو به مدت 45 دقیقه روی حرارت ملایم قرار میدم تا دم بکشه و آماده سرو بشه. بعد از اینکه آب سوپ کشیده شد، مرغ خارج میکنم، ریشیش میکنم و به همراه قارچ خرد شده و شیره به دمای مایع رسیده به مواد اضافه میکنم. حرارت رو کم میکنم تا سوپم به غلظت برسه. واسه اینکه یه قرمه سبزی خوش عطر داشته باشم، نیم ساعت پایانی پخت قرمه سبزی، 1 قاشق چایخوری پودر شنبه لیله خشک رو با مقداری روغن تفت میدم و به همراه مقداری نمک به خورش اضافه میکنم و زمان میدم تا خورشتم آماده سرو بشه. ده دقیقه پایانی پخت سوپ هم مقداری از سوپ رو با 2 قاشق غذاخوری خامه صبحانه مخلوط میکنم و به همراه نمک و فلفل سیاه به سوپ اضافه میکنم و زمان میدم تا سوپ به غلظت برسه. تا غذا آماده میشه یه سالاد هم آماده کردم، بعد هم میرم میز شامم رو میچینم. دوستای قشنگم، خوشحال میشم اگر کانال من رو سابسکرایب کنید، لایک کنید، کامنت بذارید و به دوستاتون معرفی کنید. من هر بار که برنج درست میکنم یاد یکی از موکلین همسرم میافتم که یک خانم 60 ساله بود که بعد از 40 سال زندگی مشترک همسرش به خاطر اینکه یه روز برنجش شفته شده بود باهاش دعوای سختی کرده بود و از خونه بیرونش کرده بود. امیدوارم هر کجا که هست الان زندگی خوبی داشته باشه و به آرامش رسیده باشه. شما هم این قرمه سبزی خوشمزه رو درست کنید و در کنار عزیزاتون لذت ببرید. نوشه جان.